دوستان خوبم سلام، من شهاب صادقی هستم و به کانال خودتون خیلی خوش اومدین. بچه‌ها امروز روز جهانی شاهین نجفیه و ما امروز چند ویدیو از شاهین نجفی داریم، کنسرتاشو می‌خوایم با هم دیگه بررسی کنیم. یه ویدیو دیدم هولوش یک ساعت از کنسرت وینش که ما دو سه تا ترکشو با هم انتخاب می‌کنیم و بهشون ریاکشن می‌دیم. ترک‌های کنسرتیشو ببینیم کنسرتاشو چجوری اجرا می‌کنه، ام پی 3‌هاشو که واقعاً کفمون برید. خیلی دوست دارم ببینم که این ام پی 3 به این خفنی اجراش چطوره، خودش چطور می‌خونه، تیونه یا تیون نیست، فالشه یا حالا ما یه اجرای نوشوره ازش دیدیم فوق‌العاده زیبا و تیون بود. حالا می‌خوایم بررسی کنیم بند و المان‌های کنسرت، بریم ببینیم کنسرت‌ها رو چجوری اجرا می‌کنه و ترکاشو تو کنسرت چی کار میکنه. بریم از رانندگی در مستی که همین 3-4 روز پیش ریاکشن کردیم و کفمون رو برید و یه سولوی هم برای زدیم. ببینیم اصلا سولو مولو دارن، گیتاریستش چی کار میکنه، درامر فلان. میشنسی؟ یه جلایلم که توی سرزمین شور راهم به قبر سنگ گرانیت میرسه. خب همینجا وای میستیم. میکروفونی که دستشه شور SM58 هست، این میکروفونی که من الان دارم که محبوب ترین میکروفون تاریخ کنسرت های دنیا است. یعنی خیلی اغلب آرتیست های دنیا از این استفاده میکنن برای کنسرت هاشون. شور SM58. بله، روز به قدر لاین اپ مشخص شد. اونورم که امپ جی سی ام مارشال. و خب ببینید الان لاین اپ این کار، خودش درامر بیسیست و گیتاریست. خیلی مختصر مفید ببینیم چی کار میکنن، مفصل همه چیشو با هم بررسی میکنیم. بسم شعر من فقط به انتشار شعله کبریت دردم مزار سال مثل درد حافظه. باری کلا درون شممونی که کشف رازیه، نسری که سر سپرده عصر حجر شده. باری کلا سایی های ارمنی پیر رازیه، وقتی که زندگی تئاتر مزخرفه، تنها به جرعه های فراموشی دل خوشم. راسکولنیکوف که پیر زن شب کرد و من با اون تبه فرشته الهام. همینجا وای میستیم. تا اینجای کار عالی اجرا شد از طرف خودش، بسیار تیون. البته همونطور که میدونین اینا لاین جداگانه میگیرن و میره تو میکسر، اونجا ریکورد میشه. لاین ها جدا از هم و لاین ها رو جدا از هم میگیرن و میبرن بعدن پروسس میکنن و توی مثلا یه چنین ویدیو کلیپی منتشر میکنن. اگه احیانا یه فالشی چیزی باشه اصلاح میکنن. میخوام به شما بگم که ویدیو کنسرت هایی که همیشه میبینید که خود آرتیست ها ریلیز میکنن، اینا ویدیوهای موبایلی مردم نیست که صدا اورجینال باشه. اینا میره بعدن توی استدیو. ممکنه که من نمیگم الان ایشون کارو کرده، ممکنه اصلا ایشون تیون خونده. اصلا شما عدل که نمیره تیون کنه، خودش تیون هست. ولی میخوام بگم به طور کل بدونین که ویدیوهایی که از کنسرت ها منتشر میشه بعدا میره پروسس میشه. حالا این پروسس میتونه مثلا رو تیون وکال باشه، میتونه رو افکت ها باشه، یه خور ریورب بدن، فلان بدن، یه کیوی بدن، یه کمپرسی بکنن، گیتار مثلا یه جا یه سوتی داده اون رو مثلا دوباره فلان کنن، یا اصلا هیچی خامش مثلا خداه که کم پیش میاد. حداقل یه پروسس های افکتی روش میکنن. خواستم این به طور کل به شما بگم. درامز این کار من یه آن چشم خورد به لپتاپ و یه کیتی از درامز الکترونیک. به نظرم اتفاقا باید از درامز الکترونیک استفاده میشد که سالون به نظر کوچیک میاد. خب درامز آکوستیک میکروفون گذاری میخواد و ممکنه که تو سالن کوچیک اونقدر دیگه بخوره همه صداها رو، شما مجبور شی میکروفون وکال و صداش زیاد کنی، دیگه فیدبک میدن همه میکروفون رو به هم دیگه. رایج هست تو سالن کوچیک ترکیب
آکوستیک و الکتریک و همگی قاطی میکنن تو درامز، یا آکوستیک میذارن یا دور درامز و شیشه میذارن در واقع توی محفظه آکوستیک صداشو میدن بیرون. گیتار آرتیست رو هنوز ندیدیم درست، کلیم میزد، همون لاینه آلبوم بود، خیلی هم تمیز و مرتب بود. همچنین بیسیس، حالا بعد بریم جلوتر تا با کار آشنا شیم. سالن کوچیکی به نظر میرسه. میکنم مثل که بطری شراب که وقتی پاش بیافته یک کاکتل مولوتوفه که مجرم فرامی شدم که تو زندگی تکیره یک گریز بدون توقفه. ای ماز میکنم مثل که بطری شراب که وقتی پاش بیافته یه مجرم فرامی شدم که تو زندگی تکیره یک گریز بدون توقفه. همه جوابی میستیم، خیلی خوشگل اجرا کرد، قابل قبول بود. اگه شما مثلا یه کاماهایی فالش میشنوین دیگه تو لایف قابل قبول هست، ولی خیلی خوش اکت، خوش انرژی و قابل قبول از نظر تیونینگ، همه چی خوب بود. درامر پرفکت بود، خوش تاچ بود، درامرش خیلی عالی بود که بک وکالیستش هم هست. گیتاریستش یه آیبانز داره که فکر کنم از سری پرستیج اس باشه. اون عقبم که شما دارین مارشال میبینین، مارشال سری جی سی ام هست احتمالاً. حالا خیلی ولوماشو نمیتونم ببینم، ولی اگه تو یه ردیف باشه سری جی سی ام هست، مقدار عقبه، ولی احتمالا سری JCM باشه. JCM 1800 2000 مدل مختلف داره دیگه، که یکی از محبوب ترین سری های مارشاله. من جلوی آمپلیفایر میکروفون دیدم. البته توی سالن های کوچیک این کار رایج نیست، میکروفون گذاری، گفتم به دلیل وسایل فیدبک و اینها، اما میکروفون دیدم. بنابراین وقتی که ایشون، اگه به فرض که اینکه ریل باشه، خیلی از اوقاتم الکی میکروفون میذارن و اصلا صدا داره مولتی افکت میاد، حالا اینا رو تو ایران بیشتر این کارا رو میکنن، بعید خارجی ها اصلا از این کارا بکنن، فقط دکوری میذارن صدا مولتی افکت، اونها همه الکی. به هر حال تو ایران از این کارا دیدم، حالا اسم نمیخوام میارم. اگه که ایشون داره از مارشال استفاده میکنه، پس پدال بورد داره، در واقع داره از آنالوگ سیستم میگیره، دیستورشنش مال مارشاله که صدا هم به مارشال میخوره، ولی مثلا دیلی ریورب ایناشو از پدال بورد زیر پاش میگیره، شاید ما تو صحنه ها ببینیم. بیسیستش هم باحال بود. در کل بند خوب این کارو تا اینجا اجرا کرد. داره جاده چالوس و راه خون، من مستیم که خوشدار رانندگی کنه یه ماهی که صداهایی میشنوین تو درامز، اینا مال صدای الکترونیک، اینا تو آکوستیک شما ریل نمیشنوین، گوش کنی. داره رانندگی کنه یه ماهی که تو اکواریوم زار میزنه تا توی عشقهای خودش زندگی کنه. باید تلو تلو بخوریم. البته میزنیم عقب. شما میکروفون گیتار رو نگاه کنید، آمپلیفایر رو. این کاری که الان گذاشتن کار رایجی نیست. الان اون میکروفون شور هست، 57 میذارن، شور اسم 57 رو برای گیتار میذارن، یا ریبون میذارن، یا یه رود. خب یه سری میکروفون معروفی هست برای این کار که اغلب هم میچسبونن به کابینت تو زاویه 0 درجه. اگه میخوان زاویه 45 بهش بدن، حتما یه 0 هم میذارن. اینا تو EQ ها خیلی تاثیر داره. اصلا اونا که حالا میکروفون گذاری آمپلیفایر واسه خودش یه دنیایی از کاره و اصلا یه دنیاییه. حالا اونا که بیشتر اشراف دارن میدونن که باید حتما بچسبه، نه اینکه حتما، این صدای رایج هست، میچسبه. EQ ها خیلی فرق میکنه. میکروفون شما یه ذره زاویه‌اش عوض کنی که مکان شو نسبت به مرکز اسپیکر 4، الان 4 تا 12 دیگه، 4 اسپیکر 12 اینچ کابینتش، یه ذره مرکز دور کنی، یه EQ داره. اصلا این میکروفونی که الان با این زاویه تو اون مکان گذاشته هیچ جا رایج نیست، هیچ جا رایج نیست به زرس قاطع. شما هیچ کنسرتی در هیچ جای دنیا نمیبینی که این میکروفون با این زاویه در اون مکان
استفاده بشه. حالا حدس میزنم اصلا شاید الان ما داریم پرسپکتیو میبینیم، اینم تو ذهنم یه لحظه اومد، اصلا اون میکروفون وکال باشه. ها اون میکروفونی که داریم میبینیم میکروفون وکالیست، وکال بک وکال گیتاریست است، یه سیستم میکروفون گذاری دیگه روی کابینت دقیقا پشت گیتاریست شاید باشه که شور اسم 57 میذارن عموده، و یا از پشت هد، البته مارشال خروجی نداره، نه این نظرم عوض شد، میخواستم یه پشت هد یه لاین اوت بگیرن که مارشال چنین چیزی نداره، حداقل جی سی ام 800 که نداره، این سری جی سی ام اش هم است. خلاصه ما هنوز به این نتیجه نرسیدیم که داستان میکروفون گذاری اون امپ مارشال چیه، ولی حدس میزنم اون چون خیلی نارایجه اون سیستم میکروفون گذاری برای کابینت، احتمالاً اون میکروفون وکال باشه. ما تو پرسپکتیو داریم میبینیم چسبیده به آمپلیفایر. به هر حال میریم جلو. تا توی عشقهای خودش زندگی کنه باید تلو تلو بخوریم زمونه رو، وقتی که محض نیستی به بومبست میرسی، تو مسی آدم ها دوباره مهربون میشن، مهربون میشن دوباره آدم ها تو مسی، حتی برادرهای توی ایس باز رسی. بچه ما ترانه شما مفصل بررسی کردیم به این خاطر الان روش کار نمی کنیم دیگه. کارستش هم که خیلی خفن بود می سول نیم سیکل لا نیم سیکل فا دوباره می گیتاریستی هم خوشتای زد درای توی هیز باز رسیم، این باب چندومه که به یه جرم مشتره نور نداره، اشتاب تو ضرب پشت تو هاشون میزنه، برگرد خونه حتی اگه با خبر باشی، تنها دل خودت برای تو شور میزنه، تو یه گلایولی که تو این سرزمین شور راحت به قبر و سرزمین شور. خب ما الان داریم درامز رو آکوستیک میبینیم، با میکروفون گذاری میبینیم، اما من حدس میزنم با توجه به چیزی که دیدم الکتریک هم باش ترکیب باشه قطعا، چون هم لپتاپ دیدم هم اون کیتشو دیدم و صدایی هم که شنیدیم. حالا باید بریم جلو ببینیم داستان چیه، و شایدم سالن اونقدر کوچیکه اصلا نیاز به میکروفون گذاری نداشته باشه، کوچیکه دیگه، اصلا خیلی کوچیکه، مثلا 5 نفر است، ما چون این ذره اطلاعاتمون ناقصه خیلی نمیتونیم به زرس قاطع بگیم چه اتفاقی الان داره میفته، ولی مثلا الان سقفی که من دارم میبینم خیلی کوچیک به نظر میاد، احتمال میدم که سالن اصلا یه سالن زیر 70-80 نفره باشه، برای این کار شاید دیگه خیلی فقط برای اسنر مثلا میکروفون بذارم، برای حالا باید به سایز خیلی وابسته است. به هر حال بریم جلو. راحت به قبر و سنگ گرانیت میرسه، روز به قبر میرسه، تو سالن های کوچیک اصلا آمپلیفایر هد و کب رایج نیست، به انتشار موسیقی
خب اولا که کفمون برید، چه سولوی زد، چه پاره کرد گیتار رو، چه گیتارم پایین گرفته و استیل خفن خوشکلم است، شیکم تخت. خب اولا حالا مفصل گیتار رو بررسی می‌کنیم. الان راجع به اون بحث آمپلیفایر و این حرفا، داریم می‌بینیم که اونجا میکروفون رو ببینید، الان داریم می‌بینیم میکروفون رو. همونطور که حد زده بودم اون میکروفون جلوی گیتاریست شور SM58 به عنوان بک وکال. این از این. یه میکروفون مشکی رنگ می‌بینید جلوی آمپلیفایر که برند مارشال کابینت گذاشته، عمود، گفتم عمود می‌ذارن و اینا. اون میکروفون کابینت آمپلیفایر هست که از نمای جلو پشت گیتاریست بود، ما نمیدیدیم که رنگ و طرحش تو اینجا خیلی دوره، ولی طبق انتظار شور SM57 که عمودم هست، در مکان مناسبی هم هست، همه چیش اوکیه. این از سیستم آمپلیفایر. درامز هم داریم میبینیم که آکوستیکه و اون المانی که جلو دارم میبینم المانهای الکتریکو داره. اینم از درامز. خودش هم که گفتم بیسیست هم که خب دایرکته. همه چیز تا اینجا تمومه. میریم سراغ سولو گیتار که پاره کرد، ببینیم چی زد. همش پنتاتونیک بود، سلطان پنتاتونیک گیتاریستش. خفن بود، بسیار خفن بود. همونطور که دیدین وقتی داشتم میزدم روش، یعنی روش داشتم میزدم، پر از عبارات پنتاتونیک. من میام توی پترن می مینور پنتاتونیک، پارتای چهار نوت دولچنگ به نسیم سه و چهار، به نسیم دو و سه. یه جمعه پترن پنج پنتا، بله پنج پنتا، یه جام رفت پترن دو، سوریم که ما زده بودیم، بسیار خفن اجرا کردن، فوق العاده بود. سالن هم دیدیم تقریبا همون اوالی 500 نفره، خیلی کوچیک به نظر می رسید، ولی اجرا فوق العاده خوش هیجان بود. گیتاریستش پاره کرد، درامرش عالی بود، بیسیستش هم اوکی بود. بیس سازی نیست که کلا بهتره کنه، کار خودش رو انجام میده، کار خودش هم بسیار عالی انجام داد. بیسیست گیتاریست پاره کرد، درامر مسلط بود، خودش خیلی خوش اکت بود. اولین اجرای راکش رو دیدم، خیلی حال کردم. بگیم دردیم
میریم تا ویدیو بعدی که براتون بعدی رو بگیرم، بعدی رو بررسی کنیم. کامنت بذارین که دوست دارین کدوم ترک این کنسرت. میسین که خب اینجوری 5 دقیقه 5 دقیقه 1 ساعت چون 20 تا ترک میشه دیگه، خیلی زیاد میشه. حالا ببینیم چند تا میتونیم بگیریم. زود میگیرم پشت سرم که شما هم ببینین، دو سه تا البته. کامنت بذارین چه ترک های دوست دارین، من با کامنت شما هم ویدیو بگیرم. مواظب خودتون باشین، خدا نگهدار.